سلام، امروز 8 نوامبر تعدادی از جدا شدگان از انجمن آوا و انجمن پیوند رهایی آقای آزاده و آقای حسین نژاد در جلسه رادیکالیزم که توسط سوسیال دموکرات ها برگزار شده بود شرکت کردیم. در این کنفرانس در رابطه با فرقه رجوی، اسیران آلبانی و حضور مریم رجوی در پارلمان اروپا با نمایندگان پارلمان اروپا صحبت کردیم، هشدار دادیم حضور این نفر فرقه در پارلمان اروپا و تأثیراتش در آینده عملیات تروریستی سراسر اروپا به پارلمانترها که مورد استقبال شدید قرار گرفت و قرار شد که متعاقباً با نماینده هایی از پارلمان آلبانی و پارلمان اروپا ملاقات های جداگانه انجام بدیم و در این رابطه به اصطلاح اطلاعاتی که در این رابطه رو داریم به این افراد بدیم. همونطوری که آقای جبلی گفتن، امروز به همراه انجمن زنان، همچنین کانون آوا و انجمن پیوند رهایی به دعوت پارلمان اروپا در کنفرانس ضد رادیکالیسم شرکت کردیم. در این جلسه خانم بتول سلطانی صحبت بسیار جالبی در رابطه با وضعیت زنان فرقه در آلبانی داشتن و خواهان آزادی بی قید شرط این زنان از چنگال تشکیلات مخوف رجوی شدن. همچنین آقای جبلی در این رابطه صحبت‌های خودشون رو کردن. این جلسه بسیار خوبی بود، مورد توجه و علاقه بینندگان و شرکت کنندگان قرار گرفت. همچنین در حاشیه این جلسه موفق شدیم با تعدادی از پارلمانترهای کشور آلبانی صحبت کنیم، اونها رو نسبت به وضعیت اسیران فرقه آشنا کردیم و همچنین هشدار دادیم که وجود این فرقه در آلبانی برای کشور شما خطرناکه. ما هر کدوم با بیش از چند دهه تجربه در این فرقه اینو به شما هشدار میدیم که این فرقه نباید در آلبانی در امورات سیاسی شما دخالت کنه و باید هر چه سریعتر افراد به صورت فردی اونجا توسط کمیساریا مورد مصاحبه قرار بگیرن و هر کدوم از این افراد به صورت فردی طرف حساب دولت آلبانی و کمیساریا قرار بگیرن و به اونها پناهندگی اعطا بشه. این بنبور به این شگردی که در حال حاضر فرقه ایجاد کرده در رابطه با نماینده ساکنین در آلبانی، چنین چیزی وجود نداره و این یک در واقع کار بسیار زشتیه که به این صورت داره هرچی بیشتر در واقع این نفرات رو اونجا به عنوان برده فکری خودش در تشکیلات به اصطلاح نگه داره. همچنین از اینجا پیامم به تمام دوستان در آلبانی اینه، همینطوری که ملاحظه کردید امروز افرادی که اینجا شرکت کردن، دوستان سابق شما، تمام تلاششون روی این متمرکز کردن که هرچی سریعتر بتونن شما را از چنگال تشکیلات مخوف رجوی آزاد کنن. با تشکر از شما. موفق باشین. با تشکر از شما. دیگه دوستان شرح دادن صحبت‌های دوستان با در خود کنفرانس ضد رادیکالیسم و فرقه گرایی که این روز در 8 نوامبر در پارلمان اروپا برگزار شد، آقای رضا جبلی سخنرانی کردن در مورد تروریسم و رادیکالیسم مریم رجوی که با شعارهای دموکراسی و آزادی میاد اینجا صحبت میکنه که این برخلاف نشی پارلمان اروپا و اندیشه آزادی و لیبرالیسم و دموکراسی در اروپا هست. تذکر دادم به نمایندگان پارلمان اروپا و همچنین خانوم ها در رابطه با اسیران آلبانی صحبت کردند و وضعیت زنان در این فرقه صحبت کردند که دوستانم شرح دادن. امیدواریم بیشتر از این جلسات شرکت بکنیم و حرفامون بزنیم و صدای دوستانمان در آلبانی باشیم که صداشون جایی نمیرسه تا از این وضعیت اسارت فرقه آزاد بشن و به دنیای آزاد پا بذارن. موفق باشید. البته یه موضوعی که آقای آزاد اشاره کردن و خیلی حائز اهمیت بود و همچنین سوال خانم سلطانی هم بودش در سخنرانی که کردن،
در رابطه با اسیران آلبانی و اینکه این حدود 1800 نفر را به چه دلیل یک جا در یک کمپ دیگری در اروپا، تا دیروز در عراق، الان در اروپا، و الانم مریم رجوی با تمام لابیهاش سعی میکنه که اینا را خارج از به اصطلاح تیرانا در یک منطقه دور افتاده مثل سابق به اسارت خودش بگیره، و چطور پارلمان اروپا هر موقع که خانم رجوی تشریف میارن این سوال ازشون نمی کنن که به چه دلیل شمایی که در رابطه با آزادی و دموکراسی میان اینجا برای ما صحبت میکنید، این اسیرانو چرا آزاد نمی کنید؟ و درخواست این بود که همطور که آقای سلطانی گفتن و خانم آقای آزاده و خانم سلطانی هم اشاره کردن، که اینها باید فردی باهاشون برخورد بشه و به عنوان پناهنده قبول بشن و به کشورهای آزاد به اصطلاح فرستاده بشن. و همینطور که دوست عزیزم آقای آزاده و دوستان دیگر گفتن، ما تا آخرین لحظه برای دوستان و برادران خواهرانمون در آلبانی هر آنچه که بتوانیم انجام میدیم.